بریم سراغ قسمت بعدیمون، تمرین شماره 28. میگه دو آینه تخت با طول زیاد مطابق شکل با هم زاویه 30 درجه میسازن. در آینه یک روزنه ایجاد شده و باریکه نور به صورت عمود بر آینه یک از اون میگذره. این نور چند بار در برخورد با آینه ها بازتاب میشه. من همیشه این توصیه رو میکنم شما اونقدر برخورد رو ادامه بدین تا مجموع زوایای داخلی مثلث تشکیل شده از 180 بیشتر بشه. شکل الان ببین مثلا من چی کار میکنم. من میگم که اینجا، خب این که 90، این زاویه 60 درجه است، این میشه 30 و این میاد به این شکل برخورد میکنه. این 30، خب این 90 بود، 30 و 30 60 با 90 150. این زاویه میشه 30 درجه. گفتم برخورد رو ادامه میدیم. این که 30، این 30، این میشه 120 درجه. خب این 60 باشه، این هم 60. 60 و 120 180. اینجا باید زاویهش 0 درجه باشه. پس این برخورد دیگه وجود نداره. چند تا برخورد؟ 1 و 2. کدوم گزینه؟ گزینه 2. پس دقت کن، یه بار دیگه بهت میگم برخوردهات رو اونقدر ادامه میدی تا مجموع زوایای داخلی مثلثت از 180 درجه بیشتر بشه. خب اون وقت دیگه میگه اون برخورد آخر وجود نداره. قسمت بعدی رو ببینیم.